سلام، من علیرضا هستم با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دریم در خدمت شما. تو این ویدیو میخوایم در مورد DNS و DHCP سرور صحبت کنیم. میخوایم ببینیم چجوری روتر میکروتیک میتونه تو شبکه ما نقش DNS سرور رو داشته باشه و همچنین نقش DHCP سرور رو داشته باشه و از طریق DHCP سرور خودش رو به عنوان DNS سرور شبکه به کلاینت ها معرفی کنه. ممنون میشم اگه این ویدیو رو دوست داشتین اون رو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. DNS یکی از فیلدهایی هستش که DHCP سرور میتونه اونو به کلاینت ها بده. همونطور که قبلا دیدیم یکی از فیلدهایی که توی تنظیمات IP کلاینت ها وجود داشت فیلد DNS سرور بود که میتونستن این فیلد رو از طریق DHCP سرور دریافت کنن. وظیفه DNS چیه تو شبکه؟ توی شبکه وظیفه DNS اینه که ترجمه اسم‌ها با آدرس IP رو انجام بده. به عنوان مثال شما از DNS سرور سوال میپرسین که IP ادرس google.com چیه و DNS سرور IP اون رو به شما برمیگردونه. روتر OS میتونه توی شبکه شما به عنوان DNS سرور هم عمل کنه. یعنی شما این قابلیت رو روی روتر OS فعال میکنین. تو این حالت میتونین به کلاینت هاتون بگین که DNS سرور شبکتون روتر OS یا همون روتر میکروتیکتون هستش و دیگه نیاز به یک DNS سرور اختصاصی توی شبکتون ندارید. وقتی که روتر OS به عنوان یه DNS سرور تو شبکتون عمل میکنه شما میتونین یک سری DNS اینتریز یا همون DNS رکورد هم توی روتر OS تعریف کنین که توی بعضی موارد میتونه بهتون کمک کنه و کارتون رو آسان تر کنه. ببینیم عملکرد DNS چجوریه توی شبکه. فرض کنیم PC B دنبال آدرس IP google.com میگرده و میخواد با google.com ارتباط برقرار کنه. درخواستش رو میفرسته به سمت DNS سروری که تو شبکه وجود داره. ما فرض میکنیم که اینجا DNS سرورمون همون روتر میکروتیکمون باشه. وقتی DNS سرور این ریکوست رو دریافت میکنه، اگر این جواب خودش داشته باشه بلافاصله جواب میده. اگر نداشته باشه میره از DNS سرورهایی که داخل اون تعریف شده میپرسه و این جواب رو به سمت کلاینت میفرسته. وقتی کلاینت این جواب رو دریافت کردش حالا آدرس IP google.com رو داره و میتونه با سرور گوگل ارتباط برقرار کنه. یه آزمایش داریم ما اینجا. تو این آزمایش از ما خواسته شده تو شبکمون که به این شکل هستش روی روتر میکروتیکمون بیایم قابلیت DNS رو فعال کنیم. بعد از اون بریم یک رکورد ایجاد کنیم، یک DNS انتری یا یک رکورد DNS ایجاد کنیم به اسم router.local و مقدار اینا همون 192.168.2.1 بذاریم. تو این حالت ما از روی سیستممون اگر سیستممون به عنوان DNS به روترمون اشاره کنن میتونیم به جای 192.168.2.1 از router.local استفاده کنیم. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من از طریق وینباکس به روتر میکروتیکم وصل شدم. میام تو قسمت IP DNS. اینجا نگاه میکنم میرم یه قسمت داره به اسم داینامیک سرورز که اینا رو روتر من از DHCP سرور خودش که مودم بالا دستش باشه گرفته. اگر بخوام روتر من به عنوان DNS سرور عمل کنه کافیه تیک گزینه allow remote requests رو بزنم. تو این حالت یعنی میگه ریکوست های DNSی که برای این بیاد و قبول میکنه. من این تیک رو میزنم اپلای میکنم. به همین سادگی روتر من عملا تبدیل میشه به یک DNS سرور. حالا اگر از روتر من بیان سوال بپرسن خود روتر من رکوردی نداره که بخواد جواب بده. میره از کی سوالاشو میپرسه؟ از DNS سرورهایی که اینجا داره 8888 یا 9999 که اینجا براش تعریف شده و بعد جوابهایی که این سرورها بهش میدن رو کش میکنه و توی کش خودش نگه میداره. بیایم یک نمونه چک کنیم. اینجا ما الان روترمون رو تنها با زدن تیک این گزینه allow remote request تبدیل به یه DNS سرور کردیم. من میام کامند پرامپت رو سیستمم باز میکنم. یه مقدار فونتم رو درشت‌تر میکنم که راحت تر دیده بشه. میام اینجا مینویسم ns lookup. فرمان ns lookup رو میتونین استفاده کنین برای اینکه بتونین یک DNS سرور رو تست کنین یا کوئری های DNS رو بگیرین. میگم ns lookup سرورم رو میام تغییر میدم. میگم سرورم رو میذارم 192.168.2.1. یعنی الان من میرم ریکوست های DNS هم از 192.168.2.1 میپرسم. سوالم چیه؟ به عنوان مثال میگم google.com. به من جواب داد 216.239.38.120.
اگر نگاه کنم میام اینجا میبینم رکورد google.com اینجا برای من کش کرده، هم ای رکوردش که آی پی ورژن 4 هست و هم ای رکوردش که آی پی ورژن 6 میشه، اینجا برای من کش کرده. اگر هر سایت دیگه ایران من بزنم اینجا برام کش میکنه تا ریکوست های بعدی که اومدش به جای اینکه بره از 888 یا 999 بپرسه از داخل کش خودش جواب بده. این کش هم یه مدت زمانی داره، اگه نگاه کنین TTLش تایم تو لیوش الان 16 15 بعد از اینکه این تمام بشه اکسپایر میشه. من کشمو میتونم پاک کنم، کافی بزنم فلاش کش من اینجا پاک میشه. مورد دیگه که از من آزمایش خواسته بود که من یک استاتیک انتری تعریف کنم برای DNS ام. میام رو قسمت استاتیک کلیک میکنم، روی به علاوه کلیک میکنم. از من خواسته بود اسمشو بذارم router.local، آدرس آی پیش هم آدرس روترم باشه 192.168.2.1 آدرس آی پی خود این روتر. رو اوکی کلیک میکنم. من الان یک رکورد استاتیک دارم اینجا. اگه نگاه کنین رفته اینو تو قسمت کشم برای من گذاشته، یه اسم براش در نظر گرفته به معنای استاتیک. من اگه یه بار دیگه کامند پرامپتو بیارم، من کامند پرامپتو دوباره آوردم، اگر این دفعه بیام ازش بپرسم router.local به من جواب داد که router.local آی پیش هست 192.168.2.1. یه آزمایش دیگه ما داریم اینجا که از ما خواسته روتر میکروتیکمون رو به عنوان DHCP سرور کانفیگ کنیم توی شبکمون. ما شبکمون الان به این شکل بود، اتر یک ما رو به اینترنت وصل کرده بود، اتر دومون متصل به پیسیمون بود، 192.168.2.1 روی اتر 2 روتر قرار گرفته و به صورت استاتیک آی پی 192.168.2.2 رو پیسیمون ست کرده بودیم. حالا میخوایم بیایم روی اتر دومون یه DHCP سرور کانفیگ کنیم و میخوایم آدرس آی پی روترمون که 192.168.2.1 باشه رو به عنوان DNS سرور هم به کلاینت هامون معرفی کنیم. چون ما رفتیم روترمون رو تو آزمایش قبلی به عنوان DNS سرور پیکربندی کردیم تنها با زدن یه تیک. بعد میخوایم بیایم روی پیسیمون ست کنیم، بگیم آی پی ادرس رو اتوماتیکلی دریافت کن، یعنی از DHCP سرور آی پی بگیر. قبلا ما 192.168.2.2 رو استاتیک ست کرده بودیم. توی مرحله سوم میریم چک میکنیم ببینیم پیسیمون چه آی پی ادرسی دریافت کرده و چه DNS سروری دریافت کرده از DHCP سرور. مرحله چهارم هم از روی سیستممون که حالا DNS سرور شده روترمون، پینگ router.local رو میگیریم. عملا روترمون که نقش DNS سرور رو هم داره باید router.local رو برای ما به 192.168.2.1 که آدرس خودش هست ترجمه کنه. توی مرحله 5 هم از ما خواسته بریم تو قسمت آی پی پول و یه پول آی پی یا همون استخر آی پی که ویزارد DHCP سرور برای ما ساخته رو ببینیم. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من مطمئن میشم تو قسمت آی پی DNS که رفتم و این پنجره رو باز کردم تیک الو ریموت ریکوست که باید تو آزمایش قبل میزدم و زده باشم، رو اینجا اوکی کلیک میکنم. بعد میرم سراغ پیکربندی DHCP سرورم رو میکروتیک. میرم تو قسمت آی پی DHCP سرور. تو تب اول که DHCP باشه روی دکمه DHCP ستاپ کلیک میکنم که یه ویزارد برای من باز میشه. روی اینجا کلیک کنم میگه روی کدوم اینترفیست میخوای DHCP سرور رو ران کنی. من میگم روی اتر دوم که به PC متصله. روی نکست کلیک میکنم، میگه ادرس اسپیسش چیه. خودش به صورت اتومات با توجه به آدرس آی پی که شما روی اینترفیس اتر دوتون ست کردین متوجه میشه که 192.168.2.0/24 ادرس اسپیس شما هست. روی نکست کلیک میکنم، میگه دیفالت گیتوی که میخوای به اون سیستم ها اختصاص بدی چی هستش. خودش اتومات فهمیده همین آدرس 192.168.2.1 روتر رو در نظر گرفته، همون چیزی که مد نظر منم هست. من روی نکست کلیک میکنم، میگه آدرس هایی که میخوای بدی به کلاینت ها توی چه محدوده‌ای هست. پیش فرض گفته 192.168.2.2.1 که رو خودش قرار داره تا انتهای رنج که 2.254 آخرین آی پی قابل استفاده شه. من اینجا میتونم بگم که من میخوام از 2.2 اختصاص بدی تا 2.100، یه همچین محدوده ای رو میخوام برام در نظر بگیری و بیام
یه رنج دیگه هم مشخص کنم، مثلا بگم 192 168 251 تا 192 168 299. میتونم یه محدوده اینجوری هر چند تا محدوده توی همون رنج 192 168 20/24 در نظر بگیرم. بعد روی نکست کلیک میکنم. گفته چه DNS سرورهایی رو میخوای به کلاینتات اختصاص بدی. آزمایش از من خواسته بود که 192 168 21 که آدرس خود روتر هست رو به عنوان DNS سرور اختصاص بدم به کلاینت هم. به عنوان DNS سرور دوم هم من میام آدرس 8888 که DNS سرور گوگل باشه رو اختصاص میدم. روی نکست کلیک میکنم. میگه لیست تایم، مدت زمان اجاره چقدر باشه. یه نکته در مورد لیست تایم وجود داره، اونم این هست که اگر شما توی یه شبکه‌ای هستین که تعداد کلاینت های کمی دارین و یا اینکه تعداد کلاینت هایی که تو شبکه‌تون جابجا میشن خیلی کم هستن، مثل شبکه‌های وایرلس عمومی نیستین، این تایم رو میتونین تایم بالایی ست کنین. اما اگر تو شبکه‌ای هستین که کلاینت ها خیلی زیاد جابجا میشن، شبکه‌های پابلیک وایرلس هستین که مدام کلاینت ها میرن و میان، این تایم رو بهتره تایم کمی بذارین. پیش فرضش 10 دقیقه بوده. من چون شبکه‌م زیاد رفت آمدی وجود نداره و فعلا فقط یه PC وجود داره، اینو افزایش میدم، میگم 20 ساعت و 10 دقیقه به عنوان مثال. روی نکست کلیک میکنم. و همین راحتی ما DHCP سرور رو توی روتر میکروتیکمون کانفیگ کردیم. یه قسمتی که آزمایش از من خواسته بود این بود که برم تو قسمت IP پول و اینجا نگاه کنم ببینم یک پول IP برای من ساخته ویزارد DHCP یا نه. اگر اینجا کلیک کنم همون رنج آدرس IP که گفته بودم دو تا رنجی که اختصاص میتونه بده به کلاینت ها اینجا به صورت اتومات ساخته شده. پس DHCP سرور رفت برای من تو قسمت IP پول یه DHCP پول ایجاد کردش. اینجا هم اگه نگاه کنین به اسم اون اشاره شده. این اسم مهم نیستش، یه اسم دلخواه میتونه هر چیزی باشه. حالا اسمش رو به صورت خودکار گذاشته DHCP underline پول 0. توی مرحله بعد آزمایش از من خواسته بود برم تو قسمت تنظیمات کارت شبکه اترنت کامپیوترم و اونو بذارم روی اتوماتیکلی. من هم میرم اینجا تو قسمت IP ورژن 4 قبلا به صورت استاتیک 192.168.2.2 رو اختصاص داده بودم، حالا میام میذارم روی اتوماتیکلی هم قسمت DNS ها رو هم قسمت IP ادرس رو تا سیستم من بیاد از DHCP سرور IP بگیره. روی اوکی کلیک میکنم. اینجا هم روی اوکی کلیک میکنم. ارتباط من یه لحظه قطع میشه چون IP ادرس من ممکنه عوض بشه. روی قسمت دیتیلز کلیک میکنم. میبینم IP ادرسی که به من اختصاص داده 192.168.2.100 هست. سابنت ماسکم 325.5.1.0. دیفالت گیتوی هم 2.1 یعنی روترمه. DHCP سرورم هم همون 2.1 یعنی روترمه. DNS سرور هم یکی اولی 192.168.2.1 یعنی همون روترمه و دومیش هم 888 که DNS گوگل باشه. یه موردی که اینجا وجود داره، ما الان IP مون شده 200. ما قبلا رفته بودیم توی تنظیمات IP سرویس ست کرده بودیم که فقط از IP 22 اجازه دارن که به این روتر وصل بشن. پس ما الان با IP 200 نمیتونیم به روترمون وصل بشیم، اما ما میتونیم از مک ادرس استفاده کنیم تا فعلا بتونیم به روترمون دسترسی داشته باشیم. مراحل بعدی آزمایش رو انجام بدیم تا بعد این مشکل رو هم حل کنیم. من پنجره وین باکس رو میارم. اگر الان با IP ادرس امتحان کنیم میبینیم به ما اجازه وصل شدن رو نمیده. روتر ریفیوز کانکشن، چون ما ست کرده بودیم فقط 192.168.2.2 میتونه وصل بشه. الان سیستم ما شده 200 آدرس IPش. روی مک کلیک میکنم. این دفعه با استفاده از آدرس مک وصل میشم. تو قسمت IP سرویسز برای من اینجا بازه. میرم این محدودیت رو الان برش میدارم، فعلا میکنم 192.168.2.0/24 که مشکلی نداشته باشم. اگر برم تو قسمت IP DHCP سرور این پنجره رو بازش میکنم. توی تب لیزز اومده گفته به صورت داینامیک
IP 192.168.200 به این مک ادرس اختصاص داده شده. این مک ادرس کارت شبکه کامپیوتر منه. کدوم DHCP سرور این اختصاص داده؟ DHCP سرور 1. اسم کامپیوتر منم اومده اینجا گذاشته expire after 20 ساعت و 6 دقیقه. ما تایم گذاشته بودیم 20 ساعت و 10 دقیقه. من اگر یه بار دیگه کامند پرامپت رو الان بیارم، فونتش رو یه مقدار بزرگش میکنم. اگر بنویسم nslookup، چون DNS سرور اول من 192.168.2.1 بود که روترم باشه، خودکار داره میره از همین بپرسه. اسمش هم همون router.localه که اینجا نوشته. پس من اگر الان از DNS سرورم بپرسم router.local کیه، میگه 192.168.2.1. اگر بگم yahoo.com کیه، به من میاد جواب میده. هم آدرس های ورژن 6 رو به من نشون میده، هم آدرس های ورژن 4 رو. من اگر برم تو IP، DNS و کش، تمام اون چیزایی که من ازش پرسیده بودم یا سیستم من پرسیده بوده رو اینجا کش کرده. چون سیستم من الان DNS سرورش روتر هست، کلی ارتباط داشته با جای مختلف، مثلا MSN، ویندوز، موارد مختلف. اینا همه از روتر پرسیده شده و روتر هم رفته اینها رو کششون کرده. یه امکانی که DHCP سرورها دارن امکان استاتیک لیزز هست. یعنی اینکه شما میتونین برای یه مک ادرس خاص همیشه یک آدرس IP ثابت رو اختصاص بدین. توی DHCP دیدیم که مک ادرس به عنوان شناسه استفاده میشه و این تناظر بین آدرس IP و مک وجود داره. شما میتونید بگین هر وقت درخواستی از یک مک ادرس خاص اومد، من همیشه این آدرس IP فیکس رو بهش اختصاص میدم، که این تو خیلی از مواقع میتونه براتون مفید باشه. توی میکروتیک شما حتی این امکان رو دارین که IP پول نداشته باشین، یعنی یک رنج IP داینامیکی نداشته باشین. فقط یک سری موارد رو به صورت استاتیک تعریف کرده باشین، بگین برای این آدرس مک این آدرس IP اختصاص داده باشه، برای این آدرس مک این آدرس IP شماره 2 اختصاص داده باشه و همینطور ادامه بدین. تو این حالت میتونین DHCP سرورتون رو ست کنین که فقط برای این مواردی که شما به صورت استاتیک تعریف کردین کار کنه. تو قسمت ادرس پول تنظیمات DHCP تون که با هم دیگه توی آزمایش میبینیم، میایین ست میکنین اینو استاتیک آنلی. تو این حالت DHCP شما فقط برای مواردی که به صورت استاتیک تناظر بین مک و آدرس براش تعریف شده باشه، میره به اون آدرس IP استاتیک رو اختصاص میده. یه آزمایش داریم ما اینجا. از ما خواسته شده که بریم برای PC خودمون به صورت استاتیک یا آدرس IP در نظر بگیریم. شاید بهتر باشه همین الان ما بریم آدرسی که برای پیسیمون در نظر میگیریم و تغییر بدیم به همون 192.168.2.2 که قبلا داشتیم. یعنی بگیم هر وقتی کوستی از سمت مک ادرس کارت شبکه PC ما اومد، بیا 192.168.2.2 رو اختصاص بده. قبلا دیدیم که به صورت داینامیک آدرس 192.168.200 رو به PC ما داده بود. بعد بیایم توی تنظیمات DHCP سرورمون به جایی که بگیم از اون پول به سیستم ها آدرس بده، اینو بزنیش روی استاتیک آنلی. در ادامه بیایم به جای PC مون یه لپتاپ دیگه و یا یه کامپیوتر دیگه ای رو به اترنت 2 روترمون وصل کنیم. مسلما این لپتاپ جدید آدرس مک کارت شبکهش متفاوت با آدرس مک PC ما هستش. بعد بریم چک کنیم روی روترمون ببینیم آدرس IP به این سیستم اختصاص داده یا نه. روی اون لپتاپ هم باید مطمئن باشیم که تنظیماتش روی به دست آوردن آدرس IP به صورت اتومات از DHCP باشه. با توجه به اینکه ما توی تناظر بین مک و آدرس توی سیستممون توی این حالت چیزی برای این لپتاپ تعریف نکردیم، انتظار داریم که DHCP سرورمون بهش آدرس نده. حالا که DHCP سرور ما به این لپتاپ جدید آدرس نداده، ما میتونیم بگیم این لپتاپ که به عنوان مثال یه لپتاپ آن اتورایز تو شبکه ما باشه، دیگه نمیتونه به شبکه ما دسترسی داشته باشه. درسته که DHCP سرور به این سیستم IP نداده، اما اگر روی این سیستم ما بریم به صورت دستی، به صورت استاتیک یا آدرس IP ست کنیم، دسترسی به شبکه داریم یا نه؟ بریم اینها رو با هم دیگه چک کنیم.
از طریق وینباکس من به روترم وصل میشم، میرم تو قسمت IP DHCP سرور، میرم تو تب لیزز IP 192.168.200 رو قبلا هم دیده بودیم که به PC من اختصاص داده این روتر. میام روی این سطر کلیک راست میکنم و روی گزینه میک استاتیک کلیک میکنم. این دی کنار که داینامیک بود رفت، یعنی از این به بعد اگر ریکوستی از سمت این مک ادرس که آخرش 8B11 هستش سمت من بیاد، سمت این روتر بیاد، همیشه بهش آدرس 192.168.200 رو اختصاص میده. روی این دابل کلیک میکنم، من میگم به جای 200 بیاد IP 192.168.2.2 رو از این بعد اختصاص بده و بعد اوکیش میکنم. برمیگردم روی تنظیمات کارت شبکه پیسیم، IPش 200 هست الان. یه دفعه میام این کارت شبکه رو دیزیبلش میکنم. این کارت شبکه دیزیبل شد، دوباره میرم این کارت شبکه رو انیبلش میکنم. کارت شبکه رو مجدد انیبل کردم. این بار میرم رو قسمت دیتیلز، نگاه میکنم این بار به من IP 192.168.2.2 همون چیزی که توی روتر مشخص کرده بودم و به من اختصاص دادش. پس من اینطوری تونستم یه استاتیک لیست توی روتر میکروتیکم برای مک ادرس کارت شبکه یه سیستم خودم تعریف کنم. دوباره برمیگردم به روترم. آزمایش از من خواسته بود که برم تو تنظیمات DHCP سرورم و یه تغییر رو ایجاد کنم و اون تغییر هم این بود که به جای این که رو DHCP سرور من بیاد از یک پول آدرس بده، فقط اونهایی رو بهشون آدرس IP اختصاص بده که توی تب لیزز به صورت استاتیک تعریف شدن که الان من یه سطر بیشتر اینجا ندارم. میام روی DHCP سرورم دابل کلیک میکنم. اینجا مشخص شده تو قسمت ادرس پول که از چه پولی آدرس بدیم. DHCP پول 0 که گفتیم توی IP پول اینو ویزارد DHCP رفته بود برای من ساخته بود که همین رنج آدرس IP که اینجا میبینید هست که خودمون مشخص کرده بودیم. یه گزینه دیگه ای داره به اسم استاتیک آنلی، اینو میذارمش رو استاتیک آنلی و اوکی میکنم. حالا DHCP سرور من فقط میره تو تب لیزز، این مواردی که اینجا استاتیک هستن یعنی دی داینامیک ندارن فقط بر اساس این عمل میکنه. یعنی اگر یک درخواست DHCP بیاد که برای این مک ادرس باشه، این IP آدرس رو بهش اختصاص میده و اگر درخواست های دیگه بیاد چون چیز دیگه اینجا وجود نداره بهش جواب نمیده. توی مرحله بعد آزمایش از من خواسته بود که یک سیستم دیگه ای رو برم وصل کنم به کارت شبکه روترم یا همون اتردوم و ببینم بهش آدرس اختصاص داده میشه یا نه. مسلما چون اینجا سطری وجود نداره آدرس IP هم بهش اختصاص داده نمیشه. اما این خیلی امنیت روتر من رو افزایش نمیده، چون اگر اون فرد که صاحب یک لپتاپ غیر مجاز هست رنج IP رو بدونه که رنج IP 192.168.2.0/24 هست، به راحتی میتونه بره به صورت استاتیک روی لپتاپش بیاد به عنوان مثال 192.168.2.5/24 رو ست کنه با گتوی 2.1 DNS هم هرچی خواست خودش ست کنه و به شبکه من دسترسی داشته باشه. یعنی صرف این که من بیام اینها رو استاتیک اینجا تعریف کنم و برم ادرس پول رو بگم استاتیک آنلی، امنیت شبکه من رو خیلی افزایش نمیده. اگر میخواین مطمئن بشین که این اتفاقا میفته، این قسمت رو خودتون میتونین چک کنین. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.